माई तरफ इल्लल्लज़ीन आमनू व आमिलुस्सालिहात, सिफ़ात बरजस्ते व सिफ़ात वाला व सिफ़ात पसंदीदा ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रा व यारान चिर इंसान तुखमुना दमने दुआई अरफा इंसान निगाह मुना के इमाम अली मकाम ची जानाना व ची आशिकाना در سرزمین عرفات درو کد خدای خو مناجات مونه. یعنی چی؟ یعنی که خدای خو را برشی باور داره، اعتقاد داره که خدا ای کائنات درست کده، خدا ای کائنات جور کده و کائنات را یونیورس را خداوند متعال داره زیر نظر داره و حرکت میده داره شیرا و زیر کنترل پروردگار عالم است. عزیزان من، برادران من، امی اعتقاد به خدا را که انسان توق من جلوگر است برای ذات خود من ذات ابا عبدالله علیه السلام که انسان وقتی مینگرنه در آخرین لمحات از زخمی شده، بدنشی سوراخ شده، اونجی مینگرنه که امام را درو مناجات میخوانه، مناجات من ذکر مگه رزن بقضایک و تسلیما لامره، راضی استم بقضای استو، تسلیم استم بامر استو. اوج ملکوت پر امام حسین علیه السلام را نشو میده و الا الذین آمنو که به پروردگار عالم کو اعتقاد داره و امیتر دیگه اصحاب را که انسان توق مونه، دیگه یاران را توق مونه، مسلم ابن اوسجه را توق مونه، جوانان بنی هاشم را توق مونه، خود روح ملکوتی علی اکبر علیه السلام را توق مونه. انسان متوجه میشه که اونها هم امی اعتقادات شی، ایدئولوژی شی چقدر مستحکم بوده نسبت به پروردگار عالم، نسبت به خدا. خود تمامی ازی واقع نشون میده که اصحاب و یاران چقدر عشق میکردن که پروردگار عالم. ما ایر میگم که نکته عاشورا کی برشی زیاد مرکوز کنه، انسان توجه کنه، او امو ولایت است، لیکن ولایت را که انسان متوجه شنه، یعنی ولایت مبر انسان را به طرف خداوند متعال. انسان توحیدانه باید زندگی کنه، مانند عرفا باید زندگی کنه. و همینجی من بریکیت همینجی یک نکته ارز کنم که متاسفانه من ملک عزیز پاکستان و در بسیاری از جاها که پیام عاشورا ولایت مداری بود، ولایت پذیری بود و هسته ایره بردن حد افراط بردن و نصیری درست شد و امادن گفتن علی علیه السلام خدایا، یا در روز ماه محرم کارها و بدعتهای انجام میدن که خود خدا از مابین عزاداری گم میشه و عزاداری برای عزاداری انسان ها انجام میدن و بعضی از افرادها، در حالی که عزاداری برای عزاداری معنا نداره. عزاداری یک وسیله است، عزاداری یک هدف نیه، یک ابزار است که از این ابزار و از این وسیله ما استفاده کنیم به ولایت برسیم و به ولایت مداری برسیم و به ولایت مداری که رسیدیم بعضی از او موبوری به طرف خداوند متعال برسیم و نزدیک کنیم به از او هدفی که پروردگار عالم مو شمور خلق کرده و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اذا الا الذين آمنوا سوره عصر مومن گرنیده منی افرادهای 72 تن شهدای کربلا، منی زنها، منی جوانها، منی پیرها، حتی منی عزت سکینه سلام علیها یا رقیه سلام علیها انسان ای اعتقاد را میگرنه. مو شمون باید اعتقادات خود را نسبت به پروردگار عالم باید مضبوط کنیم، هم از لحاظ لاجیک، هم از لحاظ برهان، هم از لحاظ عقل، هم از لحاظ روایات و روایات نقلی که از اهل بیت هم نقل کی شده. مطالعات از مو زیاد شونه، معلومات از مو زیاد شونه تا مو خدا را از نگاه نظری، علم نظری مو شما متوجه شونیم و بفهمیم که خداوند متعال است دست قدرت پروردگار عالم این دنیا را درو میچلانه، این دنیا را درو کنترل داره بر این دنیا و لحظه به لحظه نظر داره پروردگار عالم. و امی ترزانی من الا الذين آمنوا مو شما را نشان میده که در سرزمین کربلا افرادها برای عدالت پروردگار عالم هم یقین داشتن، برای عدل پروردگار عالم هم یقین داشتن که خداوند متعال ظلم نمونه و انسان که توق مونه. بارها ما گفتم، لیکن ایرا از این نگاه الا الذين آمنوا یک ایدئولوژی و یک اعتقاد مهم را بریزمو کربلا میرسندنه و او امیه که خداوند کارشی
کاری پسند است، کارشی منصفانه است. عبیدالله ابن زیاد حضرت زینب کبرا را وقتی گفت که خدا را شکر فرزندان شما کشته شد، جوانهای شما کشته شد، شما را ما اسیر کردی، یتیمها را ما اسیر کردی، شما را غارت کردی، خیمه ها را آتش زدیم، خدا را شکر، خدا شما را ذلیل کرد. میگن که امی اعتقاد به پروردگار عالم زینب کبرا را مو جلوه مو میگنی و اویه که و ما رأیت الا جمیله، ما اعتقاد دارم برازی الا الذين آمنوا، که اعتقاد دارم برازی که خداوند متعال جمیل است، خداوند متعال خوبصورت است، خداوند متعال عادل است، خدا این ظلم را بر از ما نکرد، بلکه شماها هستین که این ظلم را بر حسین علیه السلام و بر اولادش و بر از ما کسته کردی. خداوند متعال ظالم نیه، خداوند متعال این کار را نکرده. ما خداوند متعال را در تمامی ازی واقعات و حتی در 70 قدم فاصله که ما دیدم برادری عزیز از ما قطع مونه که 12 وار در سرش از بدن جدا مونه، ما بازم خدا را ما جمیل دیدم، چون خدا عادل است، کار خدا نکرده، شماها کردیم، شماها ایر انجام دادین. لذا میگن که الا الذين آمنوا، هم به وجود پروردگار عالم اینا ایمان دارن، هم به عدالت پروردگار عالم ایمان دارن، هم ما به نبوت رسول خدا ایمان را در منی کربلا ما توغمونیم. امام حسین علیه السلام از مدینه روانه میشه به طرف مدینه کی موره، از مدینه به طرف مکه کی موره، چندین بار ما زیارت مونه قبر رسول خدا را. یعنی نشون میده که مو امو رسول خدا کر ای پدری بزرگ از موسته، لیکن مو ایر به عنوان یک نبی مو ایر قبول داریم. اعتقاد از ما به امزی است که ما حضرت عیسی علیه السلام را به عنوان یک نبی فرستاده فرستاده خداوند متعال ما قبول داریم. باز انسان کی جلوتر مورا خود وجود مبارک حضرت زینب و دیگه یاران، دیگه اصحاب و یاران حبیبی بن مظاهر را انسان توق منه. میگن که نسبت به امامت که اصول دین چهارم حصه‌ش است، اصلش است، او را انسان میگن که اینها نشون میده که چندین بار ما در خدمت شما عزیزان و برادران گفتم. لذا از من آخر شی که انسان توق منه امی الا الذين آمنوا و عملوا الصالحات، الا الذين آمنوا یعنی ایمان به قیامت هم داره. اگر ایمان به قیامت نمی داشتن اینها، اگر اینها ایمان به آخرت نمی داشتن، اگر اینها ایمان به ازی که روزی که محشر ما خدا اینا را انصاف میده اینا نمی داشتن، اینا حتما در یزید باید بیعت میکردن. همی که اینها متوجه شدن، متوجه بودن و یقین داشتن، اعتقاد داشتن، ایدئولوژیش همی بود که ما بر قیامت بر معاد ما یقین داریم، 100% یقین داریم و ما از این دنیا به او دنیا موریم و در بری حوض کوثر ما از دسته های مبارک رسول خدا ما تشنگی ما ختم میشه و سیراب میشیم و جایگاه والای در آخرت ما داریم. این ایمان شهدای کربلا بود، یاران با وفای ابو عبدالله علیه السلام بود، زنها تمام اینها را ایمان داشتن. لذا سوره والعصر انسان توق منه که دوی صدر الا الذين آمنوا، امی سی الا الذين آمنوا بعد چی انسان صفات برجسته از این بزرگوارها را انسان در کربلا نگاه مونه و درک مونه و مشاهده مونه. بعض در رازی که در بالتر کی بای الا الذين آمنوا و عملوا الصالحات، عمل صالح هم انجام داد. بسیاری از موها از من اعتقاد به پروردگار عالم داریم، اعتقاد به داریم که خداوند عادل است، اعتقاد به داریم که 1,24,000 پیغمبر خداوند متعال برای انسان ها را برای هدایت شد. اعتقاد داریم که امام علی مقام امام حسین در کربلا شهید شد. اعتقاد داریم که ما 12 امام داریم. اعتقاد داریم که قیامت هم است و معاد هم است، لیکن بعضا ما عمل نمونیم. چرا؟ به خاطر ازی که این اعتقادات ظاهریه. لذا راه کامیابی، راه نجات بشریت و خصوصا عزاداران ابو عبدالله علیه السلام ایه که ما شما هم اعتقاد داشته باشیم، هم ورلد ویو از ما اسلامی باید باشه، هم جهان بینی از ما اسلامی باید باشه، هم اعتقادات از ما مضبوط و محکم باشه، کنارش ما باید عمل انجام بدیم. خدای نخواسته نشنه که ما امام حسین علیه السلام را قبول داشته باشیم، لکن
نظرش که میخواهی من نظرش بدون خمس ما درو نظر میدم. ما از جای پیسه را اردم، مثال که تو بر دبروری تنکر مافیا والا است، آوی مردم را بند مونن تا یک تنکر را آوش را در چندین گناه سودا کنه، بس کدم زو پیسه ما برم یک نظرم کنم. یعنی اعتقاد به امام دارم، لیکن از رای چی ما برم درو نظرش میدم؟ از رای زی که بعضی از غریبا را شکم شیره، ما از شکم از اونا پیسه گرفتم، از اولادهای از شکم شیر ما پیسه گرفتم که شرگو مجبور شدن علی ما میخوایم اولادهای خود نان بیتم. این کارساز نیه، این راه نجات نیه. انسان باید عمل کنه، عمل انجام بده. نظر دادو یک عمل است، عزاداری یک عمل است، ماتم کدو یک عمل است. وقتی تمامی چیزا یک عمل باشه انسان عمل انجام میده درو، لیکن یک قید در از خود، یک شرط داره و عمل الصالحات، عمل صالح انجام بدی، عملی که پاک باشه. نظر مونی خمس داده باش باید. حق امام زمان تو خورده، حق بسیاری از افرادها را تو خورده. آیا تو در طول زندگی خو که حق ورده رد مظالم داده یا نداده؟ ما چدار متوجه نموشیم. لیکن بسیاری از افرادها واقعا انسان توقمونه در آخرین عمر خو این هر انسان میگه که او را رد مظالم میده، او را رد مظالم میده. سوچ مونه که مرگ از من نزدیک شده، توجه مونه مگه ما چقدر افرادها را حقش خوردم، از لحاظ پیسه، از لحاظ دکان فلان نفر میده که گردن از من خلاص کو. این اونهایی است که خدا برای خدا ایمان داره، برای قبر قیامت ایمان داره و برای عالم برزخ ایمان داره، اعتقاد داره، ایدئولوژیش مضبوطه. لیکن از اون طرف عزیزان من، برادران من، عمل من انجام میده. لیکن عمل چی؟ ریاکارانه نیه. عمل چی؟ مخلوط به مال حرام نیه. نظرهای ابا عبدالله علیه السلام چی؟ مخلوط به حرام نیه، بلکه خمس داده از رای حلال کمایی کده ماده درو. نظر ابا عبدالله علیه السلام را یا عالم را در خانه خمیره. مویی چی داره متوجه هم نی طرف چی. امام حسین علیه السلام درو امو اوج عمل صالح را درو نشو میده. ما گفتم در خدمت چمو که هم اعتقاد داشت، اما آخرین لمحات درو عمل درو جنگ مونه، درو ذکرم میخانه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. رضن بقضایک و تسلیم الامر. خدایا ما در مقابل امر است تو تسلیم استم، عمل از ما عمل خالص است. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه. این امام خبر بود که عمل از ما 100% مخلص است، اخلاص است و ما درو حرکت کی منم، توحیدانه حرکت منم، آگاهانه حرکت منم، مخلصانه حرکت منم.